السلام علیکم تماشابینان عزیز. پگاه خدا خواهد بهار آمد، بهار و موسم گلها رسیده است. لاله علم به کوه و به صحرا کشیده است. بلبل سرود گفته سرانداز گشته سر. غنچه ز شوق جبه حز را دریده است. در چشم شوخ نرگس تو هیچ شرم نیست. کور است آن دو نرگس رعنا ندیده است. سبزه سینان کشیده همی گوید آب را. نادیده مگذرید که گلها دمیده است. داغی که هجر کرد مرا دوش بر جگر. هر نعره زدم که ثریا شنیده است. بر بام چرخ رفت دل و زیر بار او. پشت دوتای گنبد مینا خمیده است. دل گفت ترک ناصر و آمیخت با غمش. او قطره بود و جانب دریا دویده است. بهار همه‌تان مبارک باشد دوستان. گل است آن که ز حسنش جهان گلستان است. از او به هر چمن 100,000 دستان است. چو غنچه گر دهن او به خنده پیدا شد. هنوز زیر لبش خنده های پنهان است. دلی صنوبر بی غنچه را صبا بیره بود. که سرو بر سر گل همچو بید لرزان است. بریز خون سراخی که خونبها ساقی. 1000 جان گرامی دهیم و ارزان است. مرا تو عمری اگر عهد بشکنی چه عجب. که عهد عمر به ما سخت پیمان است. دعاست روی تو را سوره‌ای که بر ورق است. شفاست شهد تو را آیتی که درمان است. چو باد صبح دم از زلف او مزن ناصر. در این حدیث که پیچیده و پریشان است. من نوشتین که سلام اپا جان. پنجکین تیوی سلام اپا جان. یک لایک. رحمت پنجکین تیوی برنده اپا جانم. تخنه نلوی بایفوس آمدی بهار رو به شما تبریک میگویم. الهو بهار همه خوشی ها رو به شما بیارد. رحمت تخنه نلوی بایفوس. نامتون چی؟ محفظانه نبونی؟ سلام بگونا جان سازین خوبین فرزنده سازین. نغز رحمت پنجکین تیوی پنجکین نگوید همشه گوید. پنجکین نگوید همشه خور گوید. همشه خور. دیلافروز دیلافروز جان. بچه ها نغز اینجا بازی کرشتین. کلانی ها کینو دیدوسین و مایدچه ها خواب رفتنی و همجا شیشتیم. تیوی پنجکین تیوی همشهر. همشهری شما در کجا زیر پنجکین تیوی؟ شما کجا پنجکین بمی یا دیگر طرف ها با؟ دیلافروز بانو. سلام پنجکین تیوی. پنجکین تیوی شما در کدام شهر گفتم؟ دیلافروز جان شما چی در کدام شهر؟
اینترنت سوست می چی دیر می بیاد. من لطیفه خونده ایستانده شما مسکوه کخنیا دلفروز مسکوه بمی شما مسافری با شبهری من هم همونجا با جیویون ایرپورت بودگیدم پنجا کنتی شما چند ساله؟ پنجا کنتی فیروزه جبار و سلام به همتون. فیروزه جان خوش آمدید. سلام. یک لطیفه خانم در شما دخترها دین دختری را دیدم که پیراهن عروسی به بر در شهر هر طرف می دوید. در دلم به او آفرین گفتم انا این خیل به خود شو میکوبند. پسر افندی از پدرش پرسید دادا مهتاب دور است یا آفتاب؟ آفتاب البته. معلم ما گفت که آفتاب دور است. افندی خیر آخر از پیش مکتب گیری آفتاب دورتر است. پسر به پدرش میگوید دادا همان دخترتان را نصیحت کنید که دیگر ادنکلاسنیکی ندارد. پدر بچم خودت به وی گو وی مرا در 4 نیز پیزک پرتافته است. افندی را پرسیدند یک خالته پولیابی چی میکنی؟ گفت همه لطیفه هایم را کلیپ میکنم. دخترها گوش کرده بچه را زن میدهند. از روز یکم زنش سر و معینه‌اش را گیج میکند. در خانه نشینید کار کنید خسته کار میکوبد نیافته برمیگردد باز زنش ارگورش را سر میکند. اخیراً جان بیزار شده میگوید دیگر نمیتوانم از خانه میروم. برآمده در بیرون یک مردی را میبیند که سگش را کشاله کنان کجای میبرد. میپرسد سگت را کجا میبری اکا؟ این سگ نه مرغ‌های همسایه را از حولی پیش میکند و نه وقتی در کاری او میکند. یک نانخوری زیادتی میگویم برده غرقش کنم. بچه میگد اکا چو میکنی؟ به سر خودت گناه میگیری. به او زن ده خودش از خانه گریخته میرود. نه اینترنت هم سوست. دخترها نویسنم که دیر میبین. به افندی یک دختر معقول میشود. میخواهد در پیش وی خودش را نشان دهد. کاستوم و گاست و پشت 50 سامانه آخرینش را به کیسهش میماند و از یک ماشیندار خواهش میکند مرا تا پیش همان دختر بربد گوی که رئیس پول نمیدهید. با ماشین بنزین ریزم من برآورده به تو 50 سامانه میدهم. راننده راضی میشود و او را میبرد. افندی در پیش آن دختر از ماشین میفرد. رئیس چیغ میزند او را راننده باز چی میپرسید؟ افندی اکومولاتوری ماشین کار نمیکند 200 سامانه دهید. شرمنده کرد. افندی با پسرش به روسیه می رود. صبح یک مرد روس آنها را دیده می گوید دوبری اوترا. افندی جواب می دهد و اوترا دوبری. پسرش پرسید و چی گفت؟ افندی جواب داد او گفت السلام علیکم. من گفتم و علیکم السلام. الا جان در کجایی؟ با دوگانه هم دفته ایستادم. همان دستت را به گردن دوگانه ات گیر که وی جوره من است. همان دستت را از گردن دوگانه ات گیر که وی جوره من است. مرد در مهمانی به کاسه شوربا نگاه کرده شیشته است اما نمیخورد.
اینترنت نمیخورد. صاحبان خانه یک قاشق هم نخوردید مهمان. حتی اگر قاشق هم می آوردید که نمیخوردم. به قاشق بودین چه به اینترنت سوز شد. خانه داماد و خوشدامنی جنجالی هیچ راست نمیگرفتند. یک روز مرد به خوشدامنش میگوید رفته به من یک پیوه خریده بیارید. خوشدامن: من به تو پیوه؟ خوابت را به او بگو. داماد: من این 50 سومانی را گرید و دوید. بقیهش از آن خودتان. پول در کار می شود. گیان زن گرفته می رود. بعد چند داماد این 50 سومانه را گرید و مانید که به همین کلوش یکته در پیشانیتان زنم. زن: ای دلی سیاحت کفر، حالا تو ایست میگد اما به خاطر 50 سومانی راضی می شود. این وقت به مرد زنش تلفن کرده میپرسد: پول نفقه آجم را دادی؟ شوهرش: داده ایستادم کم کم. بیچاره چاکری نه. استکانی بیرون برام باید связь تو آنتنا نیست. آنتنا گم شده است دخترها. کم کم پیدا شده است با خدا نقشت کشته. Ручка. Минут рafte sosu var ya. Rучка. Jako música mano balan con cani. Связь наша, да?